درود جان بر شما عزیزان. باز من اومدم حرفای قشنگ براتون بزنم. عزیزان، اینقدر هیت به هم دیگه ندیم، اینقدر حسادت نکنیم. به خدا اگه دل کسی بشکنه زندگیتون نابود میشه. به اصطلاح یه نفر ماشین سنگین داره تو جاده داره زحمت میکشه، عرق میریزه به خاطر اینکه رزق و روزیش برسه. بعد تو نشستی تو خونه زیر باد کولر یا جلوی بخاری داری میگی که ها این فلانی رفته دزدی کرده فلان شده. نه به خدا، زحمت کشیده، عرق ریخته، جون کنده تا به اینجا رسیده. و تو چی کار کردی؟ به جای اینکه بشینی و هی حرص بخوری، هی بگی فلانی چی کار کرده که به این نقطه رسیده، بلند شو، سالمی، برو تلاش کن، مسیرت رو پیدا کن. توی اون کار بهت قول میدم تو از اون یه نفر پیشرفت بیشتری میکنی. بعضی وقتا حسادت کردنهای بیجا زندگی خودمون رو نابود میکنه و تو همیشه از این دنیا شکایت داری، گله داری. و اینم بهت بگم عمر گران میگذرد، خواهی نخواهی، سعی بران کن نرود رو به تمام.